یه کرد با کردا باید راجع به اسلحه صحبت کنیم. میدونی اولی مشکل شما چیه؟ ما هم مشکلی که ما هم داریم، ما که میخوایم وارد کردستان بشیم، بزرگ که امپراتوری کردستان فارس رو فراموش کن، امپراتوری کردستان، ما که میخوایم وارد چیم نباید اسلحه داشته باشیم. میگه بله، میگه اینجا جاهایی پیدا میکنی روش انگوش میذاری، اونجا نکته های بسیار مهمه. حالا باید اسلحه داشته باشی، این اسلحه رو بخوا بذاری، نباید یه قوانین اساسی داشته باشیم. بله، خب قانون اساسی رضا پهلوی رو می‌خوایم یا مثلا به نظر شما جمهوری اسلامی باشه یا دوران قاجاریه خوبه یا کوروش؟ خب کوروش، خب اوکی، این قانون کوروش کی میدونه؟ یواش ببین، نرم به نرمی داری نقاط مشترک پیدا می‌کنی، باش حرف می‌زنی. این قانون اساسی کوروش کی میدونه؟ هر کی چه هرچی شما بگی، شما کسی رو دارید که قانون اساسی کوروش بلد باشه؟ نداریم. اوکی، شروع میشه دیگه. بعد اینجا انجام میگید، حالا به نرمی زمانی که متوجه شد میکشی بیرون از زمینش. یواش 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 میگم، با طرح سوال هایی که کردی اون داره فکر میکنه کی قانون اساسی داره، کوروش چجوری بوده، افکارش میاد بیرون. اون اجازه بده تصمیم میگیره که میخواد مباحثه کنه یا مصاحبه. دفعه بعد که برگرده شرایطش فرق میکنه. مهمترین کاری که توی ریستارتی باید بکنی کاشتن ویروس آریستوکراسی و تفکرات ما در ذهن اون. همونه، اون ویروس خوش عمل میکنه، خوش فکر میکنه. من پیش من میخواه بری کردستان، میخواه بری، خب کجا میخواه بری؟ میخواه مستقل باشیم. چه قانون اساسیتون چیه؟ به ما بدید، ما میخواهم بخونیم که ما دیگه نمیخواهم همدانی باشیم، یزدی باشیم، کرمانی باشیم، ما میخواهم فقط کرد باشیم. یه تو کشور شما دیگه، ما از اینجا که فرار میکنیم به جایی که بریم بنانده کشور دیگه، میخواهم به بنانده شما شیم. قانون اساسیتون چیه؟ خیلی نکته مهمی.